درود بر همگی بچه و محمد لوید 25 وین گلوبال تورنمنت. من با مانی تو کال بودم، یه دیدم رفته بتل. بریم ریاکت بشو داشته باشیم. مانی داره فورتنایت میزنه بچه. اوه خورده به پدرو، محمد لوید خورده به پدرو. خب سلام به همه دروبک، سلامی هم بکنی به همه دروبک. ما داره فورتنایت میزنیم بچه. صداد منو جا میتونی بیشتر بکنه کم؟ اوکی، یا یه کوچولو میتونی ولوم بدی؟ فکر کنم گوشی فاصله داره از مایک. عالی شد. مانی بچه داره فورتنایت میزنه، ما ویدیو هم گذاشته بودیم، گفتیم 400 تا کامنت تو یک ساعت اول 400 تا رو خورد. متاسفانه من تعداد کامنت تو کم گفتم، تعداد کامنت تو بچه من کم گفتم. من حداقل باید میگفتم 2000 تا کامنت، اشتباه کردم و این اشتباهی که کردیم باید پاش وایسیم. مانه جان شما حدس میزنی که معاملات با چه دکی داره بازی میکنه تو وین 25 گلوبال تورنمنت؟ با چه دکی؟ با ماینر دیگه. نه ماینر که میگی مانه جان، کدام ورژن ماینر؟ بچه پدرو پیشبینی بودا، این ماینری که انداخت پیشبینی ماجیکارشیر بود، ولی معاملات با یه ماجیک آشره به موقع و یه تونادوی به موقع تر. آخ ماجیک به تابر دمج نمیزنه. ایمان جان میدونی نکته قابل توجه راجب لایت چیه؟ ماینر ماجیک آرچر میزنه ولی به جای بومتاور تسلای تکامل آورده. خیلی عجیبه، اصلا کسی نمیزنه با تسلای تکامل. ماجیک نیدوی عجب، ماجیک نیدوی تو دفاعی میشه انجام تو دفاع رو؟ خب تشلو تکامله، تشلو تکامله، فکر کنم دفاع به راحتی انجام باشه چون کینگ تاور هم اکتیوه. محمد رو تگه این بتل تسلو نبود بچه کارش خیلی سخت میشد، با بوم تاور نمیشه بالون رو گرفت. مچاپ محمد لایته، تورنادو تسلا ماجیک ها چه راحت میشه بالون رو دفاع کرد. مچاپ لایته، حریف چرا از قبل بالون میندازه؟ چون میخواد سایکل بکنه، زمانی که این بالونش مرد سری بالون بعدی بیاد، سری بچه بالون بعدی بتونه سایکل بکنه. معاملات هم اولین کار تسلاش رو انداخت که واسه بالون بعدی تسلاش سایکل بشه. اسپری گوبلین هم داره لایت، عوایزنش واقعا زیاده. مچاپ 100 شف که نم، ولی 90 به 10 85 به 15 واسه لایته 100 شف نیست. به نظرت مان جمع عملات 25 بین چند باخته؟ صدامو داری مان جان؟ یه لحظه معلومی آداره چیز میزنه بچه داره فورتنایت میزنه. مخ مرازد بچه ما رو به زور آورد تو فورتنایت دیگه. آخر شب بود، من اشتباهی به جای که بگم 2000 تا کامنت گفتم 400 تا دونه کامنت. متاسفانه دیگه دیره واسه این کارا، تو عمل انجام شده قرار گرفتم دیگه بچه، مجبورم. آخه درد سر داره بابا جو، 80 گیگ بازی بابا جان. مگه کلش رویال مگه 300 مگ دانلود بکنه؟ درد سر داره بابا جان. بچه درد سر هم نداره، بچگی کردیم بچه ما، یه حرفی زدیم درش ماندیم در این حرف دیگه. متشکرم. خدا بچه معاملات اینجا ماجیک آرچر تموم هستش که تموم هستش که مچاپ لایت بود، عشق کردم. بله مان جان، معامل لایت شب آخر تورنمنت تیم 15 ساعت مونده، محمد لایت 26 وین، به نظرت با چند تا باخته؟ یا با یه باخت یا بدون باخت. آفرین، با یک باخته. با یک باختش هم مانه سخت و علکی نیست، 26 وین یک باخت. آره بابا سخته. 26 بین بچه ها، خیلی 26 بین.
مانی تو زندگیش 20 وین هم نزده چه برسه 26 وین. 29 وین زدم. باش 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 افلیس. ساکت چه دیگه؟ با تو درست باش. وای ماشاءالله که میگی باش. محمد را که 57 دنیاست، لدرم بزنه خواهیم گرفت ولی احتمالا تور میزنه. محمد را قاطی پاتی بازی نمیکنه مثل مانی نیست. محمد را یا تور میزنه یا گرم میزنه. من داریم حالا داری فورنایتمون بازی میکنیم. یا تور میزنه یا گرم میزنه یا لدر میزنه. خب منتظر بطل بعدی بچه هستیم. واقعا مشتاق هستم، واقعا مشتاقم. ببینیم چی میشه. مانو جون حرفی نداری عزیزم؟ چی بگم دیگه؟ یه بوس ریاکت تو میگیری من الانم یه واسه بچه بوس بفرست. آبا بیا برو محمد بدم اون کاری. من همیشه مخاطبانم و بچه واسه شون بوس فرستادم ولی مانیو ببینی پادشاه شما ببینی جرعتشون نداره. بچه هم نمیدم لایف بودید یا نه ولی از اول لایف تا آخر لایف این به ما میگفتم مانی گی مانی فلانی بساری و صدا شما نجو نازک دلنشین دخترانه است. خب به شما میگن سوال منم پیش میاد بعضی وقت دیگه باشه منم سوال میشه. اولین نفری که به من گفت صدا نازک همین محمد مفلسه. هیچ کی به من همچین حرفی نزده. اون نمیدونیم بالا آقا لایت رفته بتل شیر مرد عزیز من لایت دوباره خورده بخورده پدرو مانی دوباره خورده پدرو مچاب مچاب لایت پدرو خیلی بچان سگ دوباره همون بالون اومده باشه. وای من پدرو همونه مانی چقدر بده نه فکر کن فول زدت باشه دوبار بهش پشت سر هم بخوری. نه عوض شده دک نه همون همونه باشه فقط به جه هانتر ماسکتر اومده فرق خاصی نکرده. چقدر خوشگل اینجا مدیریت میکنه. مانی بود تا بر میرفت مانی بود اینجا تا بر میرفت بابا بلم کن اصلا من چی گفته من ماینر پلیگرم بلم کن تو رو او مجیک کارچه سایکل شده معاملات با یه مجیک کارچه رو تایتل ویدیوش هم زده بچه آبرون مانی بابا بلم کن دیگه. ویدیو رو بچه ببینید دیروز ما ویدیو گذاشتیم البته این ویدیو رو فکر کنم من امروز بذارم واسهت رو نمیدونم یه ویدیو بچه گذاشتیم و آره این ویدیو رو همون روز میذارم. مانی بتل زد جلوی تایفون از 20 تا بتل 18 تا 17 تاشو باخت شرف فوسی ما نزاش. تایفون میگفت محمد واقعا شو با ایشون ویدیوش هست ویدیوش هست بچه داخل کامنت ها میزیم من باشه ویدیوش هست. نه من دارم مساق میدم در سه بچه ما 20 تا بتل که نزدیم که تو همین ویدیو محدوده مساق میدم میگم مثلا از 20 تا بتل کلا 4 تاشو برد. تایفون بعدش اومد پی وی من گفت محمد جان چرا با من ویدیو میگیری بابا آبرو نذارش بابا جان واقعا پوش نکن با این پسر. محمدات مانه جان تو اکسیر یک برابر با یک دونه مجیکارچه 1100 تا به پدرو دمیج زد. توی لیول 11 1100 دمیج مانه با یک مجیک خیلیه. خیلیه مانه جان. این مچاپ هم 90 به 10 یا 85 به 15 واسه لایته چون تسلا داره. اگه بوم تا برداشت من این حرف رو نمی زدم. مانو جان بله 85 چیزی شده مگه عزیز جان؟ هیچی اتفاقی افتاده مانو جان؟ نه خود تعجب کردی عشق کردم عزیز جان این چقدر دقیق مچاپ رو مشخص بکنی خیلی عجیبه. مانو جان مگر ده 85 داداشو من مسئلهی داره من متوجه نمیشم عدد پروردگار دیگه ساخته دست انسان دیگه عدد پروردگار ساخته دست انسانه یعنی چی رو عدد میخوام بگم مثل 1 2 0. خب چرا گفتی عدد پروردگاره این چه ربطی به انسان داشت؟ چه علم مطلق پروردگار دیگه حالا بلش کن. خب معاملات بچه اومده
بیستو افین معاملات اومده بیستو افین با یک باخت. بذار مانی چمپینه، بذار بینه مانی چمپینه، بذار مانی چمپین شده. بابا من یازدهمین هم من من دوینم عزیز، من پوش نکردم عزیز. میخندی؟ بنده بچه من ویدیوشو خواهم، من حداقل تا 20 راحت میام، راحت بنده تا 20 میام، ادعایی هم نمی کنم، ادعا نمی کنم، ولی تا 20 راحت میام. اینجا رو بچه، اینجا رو بچه. گالم میگه جواب نیست، خود اون مانی، یه مانی دیگه، دو تا مانی داریم بچه، ایشون مانی خودمون و اوشون مانی لطفیه. خود مانی لطفی 28 پین زده، ایشون میاد میگه گالم جواب نیست. با چه ورژنی؟ با عرضه؟ ورژن دیگه نمیگه بچه، اینا رو به شما نمیگه، شما باور میکنه. اینا بهانه است بچه، ورژن، ورژن بهانه است. الان رویال لوک سایکل مانیجر، رویال لوک سایکل استفاده میشه، من عوضش کردم، این دکم قویه. من نمیتونم بگم این رویال لوک ضعیفه، رویال لوک سایکل قویه، که نه اینم قویه اونم قویه. وای ترکیبو زنده میکنه اصلا، وای کارتی که یه ترکیبو زنده میکنه، ما با وای بازی نمیکنیم. الو ایوهان آقا مانی عزیز رو ما دوست داریم، به حال 11 قدرت ایشون بود. دیگه میشه بچا بعد دیگه پاسو میپیچونن. بذار کن. شوخی میکنم بچه. مازی ویدیو زیاد میشه. چی شده باختی؟ تو فورتنایت ما بروی ما رو میبری. تو فورتنایت هم لوزر و بازنده شما ما نجا. تو یارو با ماشین افتاد دنبال ما، ول کن تو، ما چی پیدا کردی؟ منو جو ماشین پدرت بوده؟ نه بابا این ماشین پدرمون منقرض شده است، چی داریم؟ میگم منو جون شما در چه بازی پروپل گرستی؟ کلش رویالت که اینجوریه، فورتنایتت که اونجوریه، چی با هیده بازی میکنی؟ منچ بازی میکنی؟ چی بازی میکنی؟ با کی کردم؟ ما بالا همه چیزو تفریح بازی میکنم آجی. در هر صورت این بود از استدلال مانی. خیلی ارادت، منتظر بتل بعدی هستیم، دوستون دارم زیاد. خدمت شما برمیگردیم عزیز من. بچه من با مانی داشتم یه ویدیو دیگه میگرفتم، معاملات اومده 31 وین رنک 46 گلوبال. حالا یه ریاک به مورتن داشته باشیم گرم بچه ها بکنیم تا بخوریم به، تا دوباره ادامه ریاک به لایت داشته باشیم. خب مانو جان به نظرت مورتن داره با چه دکی بازی میکنه؟ 31 وین هم هست. به نظرت حریفش چه دکی داره؟ حریفش به نظرم مورتار. جفتشون مانو جان مورتارن. این که من میگم مورتار تکامل لرف میشه، من طبق آمار حرف میزنم. عزیزان من توی کامنت ها مینویسن محمد تو هرچی زدته میگی نرف بشه. آیا من غیر از اینه که گفتم والکری تکامل دمولشه رو ویزارد و مورتار تکامل نرف میشه؟ من اینا رو گفتم، منتظر باشیم ببینیم فصل بعد نرف میشه یا نمیشه. تک به تک کارتایی که نام بردم نرف خواهند شد. همه این کارتایی که بچه من نام بردم نرف خواهند، من تضمین میکنم، تضمین میکنم این کارتا نرف خواهند شد. من رو هوا حرف نمیزنم. مگه مگونا جد من نیست؟ مگه گوش جد من نیست؟ مگه بومتاور زده من نیست؟ مگه دارک پلنس زده من نیست؟ من کی گفتم اینو نرف میشه؟ نه تکامل مگانات بله نرف میشه، خود مگانات من هیچ وقت نگفتم. نه خود دوستان ما سری مطالب عرض میکنم که دوستان جدید هستن، کسایی که منو نمیشناسن. خب ابیلیتی اسکلتون کینگ هم نرفشون دقیق بکنی بچه ها، جفتشون اسکلتون کینگ دارن، خیلی هم زیاد شده. اسکلت کینگ خودش بالانس قوی نیست، ابیلیتیش مثلا میتونه دو تا دونه اسکلت یا یه دونه اسکلتش کمتر بشه، این جز به احتمالاته. ولی اون چهار کارتی که عرض کردم قطعیاته، اون دیگه احتمالات و حدسیات نیست. معاملات آره بچه، ما یک لحظه آف شدیم من و مانی، داشتیم ویدیو دیگه میگرفتیم. البته سری سه چهار تا بتل زد اومده 31 وین، یه باخت هم نداده نامر.
از 25 وینی که ما ریاکت شدیم یک باخت بوده تا 31 وین. لعنتی. فکر کنم یه رنک تک رقمی ثبت بکنین گلوبال تور محمد لایت. مورتار خیلی زیاد استفاده میشه. جفتشون مورتار دارن. آره آره مانا جان جز 5 نفر مرتی میتونی بیای ببینی بطلشو میتونی بیای ببینی یه ذره بلندتر حرف میزنی عزیز فرقی نکرد بازم فرقی نکرد مانی درست مانی مانو مشغله کردی عزیز جان مشغله کردی مانو جان آخ برده تکامور نه خیلی تاب میشه حاجو جون البته که سمت راست رو کم مورتن دیر انداخت اگه اون گوبلین گنگا رو زودتر مینداخت بدون دمش دفاع میشد برای عجیب تیری زده که مادیویش میتونه جریان رو بچه رو تغییر بده کاملا میتونه ولخو برگردون مادیویش چرا سخته ولی ایمان جفتشون کنونه رن جفتشون هم پر خوردریش خیلی سخته آجی او مرتار چسبیده تموم هستش که اسپل سنگین هم داره تموم تموم کل بازی مورتن جلو بود بازی دست مورتن بود یه مورتار چسبید زب مپ هم که نداریم اینجا بخش شد تموم شکر مورتن بازی با بزرگ کرد مادر ویچه آره مادر ویچه کارو در بود باشه رنک 46 بین تاپ پلیرهای که الان هستن چرا یه پدرو 32 وین با یک باخته یکی محمد لایت هم 31 وین با یک باخته بقیه شون شماره 8 هم اوزارش خوبه شماره 2 هم اوزارش خوبه مال این جورزد 37 دو باخت حاجی جان 37 دو باخت خیلی حرفه اصلا شوخی نیست 37 دو باخت آفرین جورز آره جورز اسمش هم آشناس ببین مورتار چه قویه که پلیر قدیمیش اینجوری دارن نتیجه میگیرن مورتار مانه جان مورتار معمولی هر 5 ثانیه ضربه میزنه ولی مورتار تکامل هر 4 ثانیه اون تکاملش هم میشه 5 ثانیه به نظرم قبول داری؟ در هر صورت 4-5 رو بطلش رو از دست بچه دادیم فدای سرتون حالا سعی میکنم ادامه شو باشه شما حتما بگیرم منتظر باشیم امیدوارم بیرن که خفم بزنه محمد رایج یک ساعت مونده تا پایان تورنمنت بریم واسه یه بتل های بعدی یه بتل بچه ها وین بگیره میاد توی رنک زیر 50 ساعت بتل ها بسیار بالاست منم رفق اومدم زدم و عصبانی هم بچه همین تازه آخرین بتل من تمام شد به این فول زد انداخت به بنده بچه ها فول زد انداخت و یک وین تا رنک من کم هم بردم 23 وین زدم 24 وین رنک بود میزان میبینی نتم میبینی نتم میبینی بازی کنده میبینی من با این نت بازی کردم من با این نت بازی کردم نتم ببینیم بچه ها میزان کرونم کافی بود فقط من چیز شدم میزان کرونم بچه کافی بود من یکی بین کم بردم تاجم کافی بود ببینید شده با چه نتی بازی کردم این 5 دقیقه پیش بهتون نشون میدم افسوس هزار و یک افسوس هزار و یک افسوس هزار و یک افسوس نگاه کن من با این نت بازی کردم کارت جلو عقب میشد لاگ بیت هم بود حریفم کارت های جلو عقب میشد باشه بتون نشون بده این بطه تمام بشه چشم بذار من نت گوشیم رو روشن کنم
نسی گوشی من بدتر آخه، من آمده بودم با نسی گوشی دیگه، من آمده بودم بالا نمی آورد. میبینی حاجی جان من اینجوری بازی میکنم، حاجی جانم معملات میتونه اینجوری بازی کنه، رایلی میتونه. من بارها گفتم معملات اگه ایرانی بود مفلس میشد، بیکار، مفلس یعنی بیخاصیت، بیکار، انگل جامعه، مفلس یعنی معملات، رایلی، این 77، هر کسی که تو خدای کلشال میدونیش اگه ایرانی بود مفلس میشد، بیخاصیت میشد، بیفایده میشد. هر آن کس که شما نه فقط تو کلشال، تو هر زمینه ای کریستیانو ایرانی بود مفلس میشد، مسی ایرانی بود بیخاصیت میشد، پدرش هم قبولش نداشت، چه برسه به کل دنیا روش قسم بخورن. اینا واقعیات زندگیست، اینا واقعیات و ناعدالتی جامعه است، دنیاست، دنیا دنیای ظالمیست. چه باید خوبی زدود اسلام مچاپ لایته، حریف خیلی داره تمیز بازی میکنه، مچاپ بچه مچاپ لایته، خیلی استاد حریف، چیزی نداره حریف که معاملات تسلا داره، ماجیک داره، البته رو خیلی هم مچاپ لایت نیست چون سه اسپل دیگه، تیر اسنوبال بود، سه اسپل کم اذیت میکنم، ولی به طور کلی معاملات فکر کنم بزنه چون ماجیک نیدو دیگه، حریف هر چی بندازه ماجیک نیدو میشه، حریف اینجا هر چی بندازه ماجیک نیدو خواهد شد، جرئت نمیکنه کارت بریزه با اسپلون چیزی میزنه تموم شد. خیلی پلیر بود حریفش، واقعا پلیر بود که تونست روی معاملات، چون تسلا داره دووم بیاره، معاملات اگه بومتابر بود قطعا میباخ، پس توی رمیلی تسلا بیاریم بچه، خیلی بهش لاب بخور، بطلا خورتون دیدیم. معاملات اومده رن که او تا پا پنجا 32 وینه، خب یه بطل ما دیگه میخواه برای اینکه معاملات بیاد تو رنگ، البته نه 32 اومده لایت دیگه، آه اینجاست نکه 46، بله لایت 32 اومده، حواست کجاست شاید اونجا، ما بچه اونجا 23 وین شدیم، 24 وین اگه می شدیم رنگ زیر 1000 می شد، و ما اینجا خب با این نت افتضاح و این مچاپ های فول زید داشته، لاگ بید فول زید با کنون، مثلا این اسپلش شد فول زید، چون مچاپ ها رو دقیق بفرمایی آقا، این دریل بچه ها دیمولیشه رو بومتابر فول زید، اسپلش شد با بومبر فول زید، این لاگ بید ارزم بزر شما فول زید، ما با این اینترنت تو همچین مچاپ های بازی کردیم عزیزا، انشالله که از ما راضی باشین، الان من چند پارتش رو از خدمت شما ارائه میکنم، انشالله که راضی باشین از شدو، ولی ناراحت هم مشخصه دیگه. فول زد انداخاری چهار بطل آخر ما رو دستان فول زد انداخ، شرمنده همگی شدیم، شرمنده همگی عزیزان هستم، اصحایی میکنم، معاملات بطل بزنه چشم یک میزنیم. خب از فاز منفی بچه ها بیایم بیرون، بریم دنباله، بریم سراغ ادامه بطل ها، فاز همکی هم منفی، شرمنده همگی عزیزان، من بازم تکرار میکنم هستم و بازم ترکیب فول باف و لاوا، خوب به اینجا تیرشو بد زد، این مجیکارشو دفاعش خواهد کرد. این لاوا چندمین بار بچه، اولین بارش نیست، اولین بارش نیست لاوا میخوره، دومین بارش هم نیست، لاوا زیاد خورده بهش. لاوا بچه زیاد خورده بهش، و واسه همین لاوا هم من خدا تسلا آورده دیگه، محمد لاوا تو همین لاوا این کارو کرده در واقع، با یک ضربه اسم گلونه میزنه آجی، نگاه این وید چی جالب، با یک ضربه اسم گلونه زد، باورم نمیشه، سیکسیر سیکسی بچه ها. یه ذره دیر رفت معاملات، یه ذره ماینر رو دیر رفت، اکسیریش هم داشت، یک ذره زودتر می رفت ماجیک چسبیده بود به تاور، افسوس یک ذره معاملات این ماینر رو زودتر می رفت ماجیک تاور رو می خورد. دوستان دارم لایت به لاوا ببازه، اصلا خوشحال نمی شه، اون وودش نرف میشه، اون بومبر تکاملش نرف میشه، نرف 100% هم بقیه کارتو یریف نه، بومبر تکامل و اون وودش ولی چرا نرف سنگین میشه، معاملات دکیش رو دست نمیخوره نه،
تسلای تکاملش باشه شاگرد، اگه بشه یک کدومونم شاگرد مطمئن نیستم، ولی اون بمبر و ویدش مطمئنم چون پر استفاده است بمبر، جز به سی اولوشن برتر بمبر. ویدم که دیگه فول بافه دیگه بچه، ویدم که دیگه فول بافه. فکر کنم دفاع بشه و نکنم اذیت بشه چون میشه تسلا دوم سایکل شده، ولی اسنوبان خب کینگ تاور اکتیف شده، وای معاملات کینگ تاور رو نتونست اکتیف بکنه، از معاملات بعیده بچه کینگ تاور رو نتونه اکتیف کنه. آخه بمبر تکامل بود کاری نداشت، من اکتیف میکنم با شما، هیچ بچه کانال میتونه اکتیف کنه، کاری نداره اصلا. از معاملات بعید بود بچه همچین سوتی، مقدارم سر این سوتی نباشه. سه اکسیر بین شوری، پنج اکسیر از لات کشید بیرون دفاع هم کرد. خب یک سر اون دمیج تاور حریف از 700 بیاد رو 400 دیگه جرات نمیکنه لابا بره، از 700 فقط کافی بیاد رو 400 دیگه جرات نمیکنه لابا بره، تا الانش هم نمیتونه، الانش هم نمیتونه چون ماجیک بعدی سایکل شده. یه ماجیک نیدو نه حریف، من فکر نکنم جرأت داشته باشه لابا بره، هنوزم فکر نمی کنم. خب لابا رفت، لایت الان میره، نایت ماجیک آرچر ماینر، ماجیک آرچر نه، مثل اینکه ریسکه بچه، رو بربر نمیره ماجیکو، گویا ریسکه، دفاع ریسکی تره، آخه اسپل زیاد داره، دفاع به نظر من ریسکی تره. حمله میکنه که اون نتونه وید رو تسلا بزنه، تا اون مستش که شیر مرد داشت. همه این وینا به کمک تسلای تکامل، اگه بوم تاور بود هیچ وقت به این وین بچه ما عملات نمی رسید. رنک 4 و 7 دنیا دارم بازی میکنم، یه ریاکتم به اینا بزنیم، رنک 4 و 7 دنیا بچه سطح بطل خیلی بلاش، جفتشون نایتشون تکامل، نایت تکامل استفادهش هنوزم زیاده، احتمال نرف دوباره هست، تسلا هم زیاده. عریب چی بازی میکنه؟ ایکس با پلی میده؟ معاملات کلا خواب بود، 8 ساعت بچه آف بود از اون ریاکتی که منو بود مانی بودیم، 8 ساعت میگذره یه هو من سر این فکر کنم بذاره دستی سرده که این تابرش هم نتونش با بمبر اکتیو بکنه، بینو به خودش خیلی جالب بود. دکی پایینه رو میشناسم، بهم چند بار خورد، پرینس داره، آره پرینس داره، اون اسپل آخرش هم تیر و پرینسه، نه فایربال بچه، این وید نداره، این دیک فایربال داره، دیک مقابل هم آیسپو دیگه، مچاپ آیسپو است، آیسپو فول زده، آیسپو بچه ها فول زده، راحت دفعه رو انجام خواهد داد، اذیت نمی کنم. اکسی چند برابر کار آیسپو آسون تر هم میشه بچه ها، اکسی چند برابر کار آیسپو آسون تر هم خواهد شد. صدا رو باید شما کمی بیشتر کنم، کم سر و صدا میاد. خب فایبال تو زود زده، تسلا تکامل نمیمیره و به آسونی دفاع انجام میشه، عجیب رنگ 4 دنیا، آخر چرا باید همچین فایبالی بزنه تو همچین ساعتی هم میس هست؟ خب این تسلا اگه میمرد علیف باید چند برابر اکسیر خرج میکرد، خیلی باید بیشتر اکسیر خرج میکرد، تو همچین ساعتی هم پس میش بچه هست. حالا اون تسلا تو اون ایکس بو تو دفاع بره، این بدبخت چیزی نداره، با فایبال که نمیشه ایکس بو رو گرفت، که فوید اگه داشت میتونه شکاری بکنه، ولی با فایبال نمیشه. ولی پلیر پایینی هم نیکوکو هم داره خوب حمله میکنه بچه ها،
نیکوکو فعلا درسشه، ولی اون یهو بچه ایش رو میافته جلو، ایش رو پلی رو میدونم من چی میگم، میرن تو دفاع، میرن تو دفاع، یهو ورق برخواهد گشت از ایجا، یهو ورق برخواهد گشت. فکر کنم حریف میخواد بره تو دفاع راکت شاکلش بکنه، احتمال این که حریف بره تو دفاع کلا میخواد با راکت دمش بده هم هست، احتمال این هم هست، گزینه‌های زیادی داره حریف. ما دقیقه ببینیم لایته بطل نشه، چون این بازیشون طولانی میشه بچه‌ها، مشخص اینه بازیشون طولانی خواهد شد. لایت اصلا رنک چنده؟ لایت 33 با یک باخت، رنک 28 تا رنک یک 4 تو بطل فاصله داره، 4 تا بطل فقط هستیم بچه. ما بیشتری ریاکت میزنیم، ما تا آخر ثانیه آخر تورنمنت ریاکت رو خواهیم داشت، در خدمت شما هستیم. فعلا حریف تحت فشار، آخه سمت چپ چرا ایکسپو نمیری؟ آخه حریف با سمت چپ ایکسپو بره، به نظرم رفت تو دفاع، چه بمبر خفنی، عجب بمبر خفنی، سه تا این بمبر زد، اختلاف دمج میخواد چطور جبران بکنه حریف نمیدونم. شروع هم کرده فایر سایکل، چون میدونه حریفش راکت سایکل شروع میکنه، اصلا میدونه شروع کرده فایر زدن، اونم فهمیده اختلاف زیاد شده با ایکس بو با حمله میکنه. حریف با راکت بچو نمیتونه برسونه، میبینی باید با ایکس بو حمله بکنه. ایکسی سه برابر عزیزم، ولی خب سی شونه مونده. نه این نایت تانک خوبیه، جوینت هم تانک قویه، تموم بسش کن حریف بازی باخته. به نظر من مچو پری فالو نمیدونم، شاید اشتباه بکنم، ولی آیشو بره تو دفاع به نظرم میخوره، چه بمبر خوبی رفت. آیشو خفن دفاع کنه به نظرم میخوره، ولم کرده حریف. بله تموم بسش کن، تموم شد. بطل با مرزی بود. نیکوکو سر و گردن بالاتر بود و آسان‌تر تونست دفاع به حمله رو انجام بده. والاش هم هست، معاملات بری بطل نشده. بریم باشین والاش هم ببینیم سطح بطلشون بالاست دیگه. با لایت خیلی فرقی نمیکنه، چه رنگ خوشگلی داره حریف، 65 و 66 با هوک سایکل. آخه حریف بچه اسمش آشنا نیست، نه یوتیوبش، نه توییترش، نه اسم اکانتش. اوکسای که پیرو معمولا معروف هسته، نمیدونم، فکر کنم فقط همین بطل رو داره اوکسای که میزنه بچه. من فکر نمی کنم ایشون اوکسای که پیرو اصلی باشه، مچاب دریله، اوکسای که خواهد باخ. حریف سوتی نده، دریل بچه سوتی نده، اوکسای که خواهد باخ. حمله تو حمله هش، دیره یه سی خود زد. اوکساکل خیلی باید پلیر باشه این مچو بتونه بباره، اونم تو همچین سطحی در مقابل پلیری مثل والاس. ببینی چه خوشگل دفاع کرد، فایبال شریف دیر زد. فعلا که بازی جلوه به خاطر کنونه رمز، البته ببینیم چی میشه الان. تو الان که خوب دفاع میکنه اوکسایکل، رفته باشه فایر سایکل، یه سر و گردن بالاتر هوگه تو دمیج منظورم با خاطر تابر کنونه رو مشر باته، به خاطر اشکیل و ساعت بازی نیست، اون کنونه خود جونش کمتر هست برنسیش، سر همون بازی جلوه. چه دفاعی میکنه بچه، عجب دفاعی میکنه بچه، خدا وکیلی دفاع این دلیل سخته، ولی شیطون رسونده حریف، حریف شیطون بازی رسونده.
حقوق بنده خدا چون میدونه نمیتونه به تاور برسه داره فورشاکر میکنه، وگرنه دیوانه نیست بچه‌ها، چون میدونه بنده خدا شانسی نداره فورشاکر میکنه. دفاع عالی دریل پوزه میزنه تو دفاع، به نظرم اشتباه کردیم، پوزه ما تو حمله زده میشه، یعنی اکسی سه برابر پوزه تو دفاع دیگه، اونم تو شکل دیگه جالب نیست. باید با دریل دمیج بزنه وگرنه اون شکل شما رو خواهد گرفت. ببین الان باید اونجا پوزه تو بزنه. او دریل گوبلینه سیخ زد، همون یه سیخ گوبلین بازی مشابه کرد، عجب لاگی، ولی اسپریت تکامل پرید، لاگه کم زود بود، لاگه زود بود. خب این دلیل تکامل نیست. یه فایرولاگ تاور خواهد گرفت، فایرولاگ تاور خواهد گرفت. وای من لاگشو تو دفاع زده، لاگ نه نمیگیره راستی، فایرولاگ دو بشه از پنج تو میزنه. وای من نه حریف لاگش هم بچه اوکساکل رو تاور میزد نمیرفت، دو بشه 65 تو میزنه فایرولاگ، یک دونه میموند از جون تاورش، یک دونه میمون. در ایفم عصبانی محمد لایت هم فعلا هم بازی نکرده، منتظر لایت بچه هستیم. چهار تا بتل میخواد کلا، ببینیم چی میشه. 40 دقیقه هم زمان هست دیگه، ببینیم چی میشه. بریم آقا جنگی، بریم واسه بتل. این لاواز، لاواز یاد باشی آقا، پر بچه لرده تورنومنت همیشه جواب بوده. بدبخت، من حق میدم به لایت تشلا آورده بلا، به لایت بچه من الان حق میدم تشلا آورده. لابا پلیر دفاع رو بل کرد، میخواد که لایتو بزنه، ولی فکر نکنم از اینجا اسنوبالش رو که زد اینجا، ولی نیده در آخر لایت مشکل تکامون تعمون بشش کن. لابا پلیر دفاع رو بیخیار شد، میخواست مثل تاور معاملاتو بگیره، تاور ترید بشه که کارش از اون بالا آسون تر بشه، که خب معاملات یقه یریفو میگیره جمع میکنه. بابا جو لایت یقه یریفو بچه جمع میکنه. این ویده اسپی گولون ما یک سر بمیزنه، من باورم نمیشه. این زپ آخه اگه زپ چرا سه بار میزنه، اگه نه دمجش کمتر سه بار میزنه، چرا اسپی گولون مثل زپ با یک ضربه میزنه؟ قضیه چیه؟ اگه زپ چرا اسپارکیو میندازه؟ اگه زپ چرا اینفرنو رو میندازه؟ اگه زپ نیست لایتنینگ چرا سه اکسیره؟ اگه خوردریز هم میزنه، اگه لایتنینگ پس رو خوردریز هم میزنه، لایتنینگ کجا سه اسکلت آسکلت آرمیو میزنه؟ حالا خب میزنه دیگه. لایت دفاع میکنه آجی، محمد لایت نمیشه تو برشو بگیره، مگه که اون بمبر تکامل به خدا رو شانسی بشه شو تو بگیره. لایت بگنه دفاع میکنه، باش نمیده برشو لایت، لایت من فکر نمیکنم باش بده. بیستو نمونده، عمری آخره دیگه، عمری آخره برشو مجی کنی چه آشون گرف آجی، مجی کنی چه آشون گرف. تسلای بعدی شاکل شده، تسلای بعدی بله تمومشش کن شیر بعد داشت. همه جوری روش تست زدن دیگه، باش بازی کردن، تاور ترید کردن، ولی خب نتونستن. مچاپ هم با لایته ولی خیلی نیست، چون حریف اسپل زیاد داره، مچاپ با لایته چون تسلا داره ولی خیلی بلاش نیست، 60-40 مثلا 80-20 منظورم اینه نیست. خب اینا بازی دارن میکنن، این دارن برشوی ریاکتی به این عزیزانمون هم بزنیم. عجب عجب راکت لاکی میزنیم، سوپلی رو خفن نیش کنیم، نه تاورش رفته، باید بخ تاورش رفته. من گفتم آقا چه دفاع خفنی فلان، به ما دیدم تاورش 500 تا مونده. البته کلی فسبل سنگی نداره، یه زپوتیر داره، خوب بازی کنه دکی میگیره، فسبل سنگی ندارونده پاشو. همین با زپ و تیر باید دمش بده. پ
پیکار آجی نمیشه گیره، پوشش هم لیتل بده، ابیلیتی لیتل بزنه کی میخواد بگیره پیش؟ و کلن نایت هم داره، پیکا هم داره، دو کارت تانک داره. ببینیم بچه هم نایت هست هم پیکا، دو تا تانک غول، دو کارت تانک جون بالا. کارت تانک یعنی کارتی که الان سپر بشه، مدافع سپر، کارتی که جون سیاد باشه، مثل والکری جاینت وین کاندیشن تانک میشه، کارت معمولی هم مثل والکری هم تانک میشه، فرق نمیکنه. وین کاندیشن جون بالا، هر کارت جون بالا تانکه. تونادو خفنی زده دریف، ولی سه تا با راکت بزنه، دو تا راکت آخه نمیندازه. حریف هم لیتل انداخته، سه کارت سایکل شده، تموم کنم. داشت ماتشاپ ایکس بود به نظر من، مثل سنگین نداره، زپ و تیر داره حریف، حریف هیچی نداره بچه، فایبال هم نداره. ماتشاپ فول زد 100-0 ایکس بود به نظر من. معاملات اومده لن که 17 تا نفر اول، 3 تا بتل فاصله است. ببینیم لایت افسونی باشه ما چه خواهد کرد، فقط 3 تا بتل دست بگیرند و تون نسل بگیم. لن که 7 و 8 دنیا، یه ریاکتی بچه به اینو بزنیم. آجی اینو 10 تا کلن گرند داره. عبادش شد اکانت ریزش باشه، بله مشخص نیست. لکه مقابلم همون ده که پکای قبلی کل همون پره گیره، اون بند خدا چه خفاش بدی رفت، باز زودتر میرفت. اون اسپلای کمی داره، اون تیر داره، زب داره با برل، اسپلای ضعیفه، وید و فایبول مثلا نداره. به نظرم مچاپ مرتار داره، چیزی که من فهم میکنم مچاپ عزیزان من مرتار هستی. صدام اگه بد میاد من دارم گوشیمو زدم به شارژ، گوشیم شارژ نداشت، اومدیم که گوشی رو فلواقع بزنیم به شارژ. اسپل سبک زیاد داره حریف، درسته تیه داره، زب داره، بریل داره، ولی مورتا رو کی دفاع کنه؟ من فهم میکنم مچاپ مورتا رو بچه چون زب خوبی زد، اسپل زیاد داره میگم. مورتا رو تکامل رو نمیتونه دفاع کنه، کنونکار تو حریف نمیتونه دفاع کنه، اینا بیچارش میکنن. عجیبه وید نمیارن واقعا، چقدر هم اینجا اکسیر کم داره، اکسیر کم داری من خدا. لاگش اضافی بود، لاگی که زد زیاد روی بود، سران لاگی که زد و لیتل پرنس اکسی کم بود. مرتار تکاملی که دفاع میشه، اون تانکش هم زیاد در بطریف ایکس بور هم به کمک کارتای تانکش زد. اوه آجی رمرودر از اینجا اومد، اینجا رمرودر چون پری دوا مرتار ریسیت شده گرفته رو تاویر، کارتای زمینی که میرن هوا، این فایبال داره مرتاره، معمولا تیر داره. کارتای زمینی که میرن هوا ایکس پو و مرتار بلشون میکنه، اینجا مرتار دمیج مفتی به تاور میشه گفت زد. عریف اسکلت کینگ نداره، اسکلت کینگ نداره، فایبال اومده بجاش. معمولا یه تک اسپل تیر میارن، عریف به جای تیر فایبال اومده، به جای اسکلت کینگ هم لاگ اومده که اینجا مند خدا عریف کشته میشه. باید داشت حریف بچه کشته شد، اینجا بازیشون تموم شده، نکنم بیاره بالا رو تموم شد. لایت هم نیم ساعت مونده، امیدوارم بزنه لایت، بهترین شرایط در لازه لایت داره دیگه، یک باخت کلن، ایش کدومشون یک باخت نیستن، 34 بین با یک باخت، ببینیم چه خواهد شد، منتظر لایت هستیم. بریم بچه به والاس و این طرف پکاپلیری رفته رنگ که دوی جهان، پکاپلیری که من معتقدم ده که ضعیفی داره، رفته رنگ که دوی جهان خورده به رویالوک و رویالوک اونده که میزنه. حریف اسپل ایسن هیچی بچه نداره، هیچی اسپل ایسن بدبق نداره، هیچ اسپل ایسن نداره. تاوریش هم که والاس کنونه رو فکنم اسنایب کرد حریف، چون بطل قبلی دریل بود اسم رویالوک نمیزه، فکر کنم عریف و بچه های اسنار پیش کردیم. این که داستان واقعا چیه نمیدونه، ولی یکم عجیبه دیگه، یکم عجیبه، هرچی که هست یکم عجیبه.
میخوره رویال لوک سایکل. من رویال لوک سایکل پلیرم دیگه، بعد شده که مقابلم میخوره رویال لوک بی تعارف، بدون تعارفی رویال لوک سایکل فول زد ترکیب مقابله و راحتی میخوره. میگم هیچ اسپلشنی، نه بمبری، نه والکری، نه تو ویزاردی. درود بر همگی. از با گوشی دیگه هم بچه دارم کامنت ها یوتیوب همو چک میکنم. خب بریم سراغ ویدیو خودمون، واسه منم ویدیو آپلود شده یا نه. خب تاوم کار، بله ما عرض کردیم و اولش من دیدم متوجه شدم مچاپ چیست. بنده خدا رنگ دوی جهان بود حریف، بنده خدا رنگ دوی جهان بود. زب داره اینا، نه زبش نایمده تیر زده، ولی دفاش داشت فول زده بچه. اسپلشن نداشته باشه یا لوکسکر شما رو میخوره، یا باید اسپلشن داشته باشی یا باید بیلدینگ داشته باشی دیگه، یک کدوم از اینا رو باید داشته باشی. نیم ساعت مونده لایت باتل نمیزنه، آنلاینی آنلاین اسپری نمیزنه، چیکارش بکنم؟ اینا نوشته لیتس گو مو، یعنی بازی بکن برو بری. منتظر هستیم بچه، منتظر مو کینگ کلش رویال هستی. بریم واسه باتل بعدی. محمد نه آقا باگ شده بچه، اون عریف قبلی انداخت. من گفتم به والاش نخواه، او رنگ دو سه دنیا دارن بازی میکنن. آقا بزن ما لایتو ببینیم، ما بچه لایتو خواهیم دید. خورده به رویال لوپ سایکل. خب این بتل بتل دیدنی خواهد بود. اینجا اگر محمد لایت بوم تاور بود بهتر میشود. این اولین بتلی که اگر محمد لایت بوم تاور داشت میتونست عمل کرده بهتری رو سب بکنه، ولی بازم میارزه دیگه. سه چهار تا بهش لابا خورد. این ماجیک به تاور دمیج یک دونه زد، سریع ابیلیتی کوینش رو زد عریف، پلیر خوبیشت. این رویال لوک سایکل رو میبینی؟ مگانات که بیاد دیگه نمیبینیشون. چه خوشگل دفع کلای این رویال لوک سایکل ها بچه ها که تکامل مگانات در موقع بیاد دیگه اینا رو نخواهی دید. مگانات خیلی زده رویال لوک سایکل بچه ها، خیلی زدشونه، عجیب میگونه چه در حالو شکله. خونمون هم میخواد مهمان بیار، سرم اینه که از سرش داشت. من هم دارم موهامو مرتب میکنم. خب میگم اینجا اگه بوم تاور بود آسون تر دفاع. تسلا رو شون ببینی یک کوچولو کم میاره، یک کوچولو تسلا بچه جلو رو یالو مخصوصا بعد نرفش کم میاره، ولی بومتابر میخوره رویال لوک. شما اگه زلزله هم بزنی بازم بومتابر رویال لوک رو دفاع میکنه. فعلا که لایت بازی رو جلو بچه، فعلا که بازی کاملا دست لایت. از طرفی والاس هم خوب داره پیش میره. اون جورج و والاس خورده بودن به هم، بکنم جورج و والاس بودن که بهشون ریاکت نزدیم اول کار. اونا هم دارن از اونجا خوب پیش میرن. دفاع انجام میشه، بازی کاملا در سلایت بچه. من فهمی کردم این مچاپ خیلی نفسگیرتر باشه، ولی خب نه، لایت کاملا مسلط رویال لوک مثل آب خوردن دفاع میکنه. کینگ تاورش هم که اکتیو تموم شد، لایت خیلی بر این دک مسلط بچه. اون لاوا رو دو سه تا لاوا رو پشت هم زد، رویال لوک اصلا نفس نمیتونه بکشه، مثل آب خوردن دفاع میشه. حریف نمیدونم چرا از سمت چپ وارچه کوین نمیره، چون حریف چون معاملات اسپل سنگین نداره. من فهم میکنم اگر سمت چپ کوینشو بندازه خیلی بهتره، چون این ماینر میره میبینی ماینر میندازه چیپ دمش میده، اسپل گوبلین هم چسبید داشت با لاگ و اسکل تکامل دفعه رو انجام میده. اون آرچه کوینو بپا واسه همین کنون میتونه ماجیک بره. بله کنون افتضایی بود، یه ماجیک میطلبید که معاملات این کار رو انجام میده و ماجیکش هم یه دمیج زد دیگه بیفایده است. نبز بازی دست لایت، هنوز هم بوزینه داره اون اشخایی میکنم بچه، بوزینه هنوز داره از اونجا آنشه کوی میره. تام شده یه ماجیک فنی، یه لاغ اینجا لفو رو ول کرد و تابلو مال خود هزار تا دمیج هم نزد روی آلوگه. چقدر قویه دیگه معاملات.
باشه قدم سخته، از سخت نگذاریم دیگه سختی. نیکوکو و جورج هنوز دارن بازی میکنن. نه تموم شده، تموم شده باشه، تموم شده. معاملات اومدن که 11، همچنان معاملات با یک باخ باور کردنی نیست. 25 وین با یک باخ بود، 10 وین بدون باخ. جلوی خدایان کلشور معاملات بازی میکنه. 21 دقیقه باقی مانده، جورج باخت و نیکوکو و جورج بودن. نیکوکو شدن که 1 و جورج اومدن که 3. نیکوکو 1 شد، جورج 3 شد، شادو هم کتخور شد. ما یه وین تو رنگ هم بردیم که شافت. فعلا بازی نمیکنه، فعلا جوارومه، بازی بکنن برمیگردیم. آقا کسی بتل نمیزنه، فقط این استیف داره بتل میزنه. استیف هم 37 وین 2 باخته. مستر لاو ساعتش معریفو. مستر لاو خیلی جالبه. این جین اسما رو بچه ما کودک بودیم میذاشتیم، فقط خدا. چی دی اسما میذارن تو تلگرام؟ فقط خدا. پسر جهنمی هل بوی، پسر جهنمی. استیف داره با دکی لایت میزنه، فعلا که بازی خیلی عقبه. لایت اگه بود نکنم تا الان 500 تا دمیج هم میخور، مگه این کاری فای ساکل بکنه با فای بال دمیج بزنه دیگه. نیستن بچه‌ها در حد لایت نیستن. اسکیل دکی لایت خیلی زیاده. حالا ریمیلی، حالا من میگم دکی لایت هم ریمیلی منظورمه، اسکیلش خیلی زیاده. کار اینا نیستیم میباشه، من میگم بقیه بطل نمیشه، این مطمئن باشه میباشه. یکی که 1000 تا 2000 تا دمیج خورده خواهد باخت. نیکوکو در صد جدول 38 وین، معاملات هم فعلا روزه سکوت گرفته و بازی نمیکنه، ولی آنلاین و ریز حواسش به همه هست. 3 تا بطل لازم داره، کرون 159، کرون نیکوکو 187. 4 تا بطل میخواد معاملات، کرونش از همه کرونش کمتره بچه. لایت لا 4 تا بطل حداقل میخواد، 39 وین میخواد لایت، ولی نمیزنه. بارا شده مثلا 37 وین تک باخت تموم کرده، 18 دقیقه مونده الان فکر نکنم کاری انجام بده لایت. این من به شما قول میدم میبازه، من بچه متوجه میشم دیگه. کسی یک برابر 2000 تا دمش خورده ممکن نیست. قطعا خواهد باخت. اون چه تسلا چه بد رفت، اون تسلا اون مرتا رو نمیزنه. اون چه تسلا یا خواهد اشتباه دیگه بچه. واسه همون مرتار مجبور شد دوباره تسلا بندشه، اون این شیره در دادن دیگه بچه. این زیاده رویشت. بیا این مرتار بیچارش میکنه. ببینی اکسیرش هم کمه. این مرتار من میگم تاور رو نابود میکنه. ببینی من کی گفتم، ببینی من کی گفتم اینجا هنوز امر دفاع نشده بچه، هنوز امر دفاع نشده، ترکشاش باقیه. آه شانس رو بودی. نمیدونم دیوانش رو رفت تو دفاع، اون مرتا رو تو حمله اگه میکاش بهتر عمل میکرد. نشدم فایر ساکل میکنه دیگه، نمیشه کار کرده. جی ریمیه دیده که نیستش بخواه 1000 تا دمیج تو ثانیه آخر بیافته جلو، چون نمیذارم این مرتا رو میره، نمیذاره ماجیک بچسبه تا اون واسش کنه. نفر سوم و چهار دنیا رفتن بتل. معاملات 4 تا وین میخواد، نمیدونم واسه چی ایستاده پشتن باید بتل بزنه. شاید هم بهش حریف نمیده، حالا ما نمیدونیم. دیگه مقابل یا لاباش یا گریوه. خب لاباش، لاباش باش. اون نای تابرش رو خواهد گرفت، حریف رو بعد بازی میکنه. از همچین سطحی بعید همچین پلگیری اینجوری بازی کردن تو همچین سطحی.
این مرتو رو من میگم دو تا دیگه میزنه، این یکی دیگه میزنه. مرتور تکامل هم باید اینجوری باشه، مرتور تکامل بود اینجا سه تا میزنه، یک سانه زودتر میزنه. نازش تا برش بره، اسنوبالش رو زد، به سود جورجه، کاملا به سود جورجه. جورج خیلی پلیر بزرگی بچه، از این سو گوبلینا باید محافظت بکنه. مرسی حریف باید اینجا ویدش رو بزنه تا شما باشه دیگه اسنوبال نزنه. آخ از جورج بعید بود آجی، ما اینقدر تعریف تو کردیم جورج جان. البته بالون باف مشقرش نمیاد، چقدر بعد آجی بالونه که باید بدون دمش دفاع میشد، دوتا مفت زد، خیلی فشار داره تو رنگ سه چهار دنیا. ما که داریم میبینیم بچه فشار داره، چه برسه خودش که بازی کرده. من خودم خیلی فشار داره بچه، جدی عرض میکنم تو رنگ چهار دنیا فکر کنم بالون میش بشه نیاد، تو درست مندازی بالون باگ بشه الکی نیاد، نه که تو میش بدیم نه. شما درست میری بالونه نمیاد، اون دارم دفاع انجام بشه. نه تابل میرود، جورزم پذیرفت که تابلش میرود، تلاشی باشه نگه داشتن تابل نمی کنه. مرتار تکامل اشکلت برای او والکریش قوی آجی، مرسی بومبر، بومبر یه شات بومبش خورد. بومبر او چرا گذاشتیم بومبر بزنه دیوانه؟ فایر ساکل سکات باید بچرخه، مرتار رو بنداز کج بیاد رو کینگ تابل اینا خوری. آخ یه کار دیگه باید بچرخه، الان فایبال اومده، فقط چارکچی لازم داریم تموم شد. دارم من خوشحالم جورج بود، چون بالونه نامردی زد بچه، وین حق جورج بود، اون بالونه خدا وکیلی نباید میزد بچه، ولی خدا روشو به وقت رسید. رنگ 16 اینم لاباش محمد لایت هم همچنان بازی نمیکنه، یک باخت 35 بین بازی نمیکنه، دیوونش چراشو نمیدونم، دیوونش این لابا چه زیاده بچه. این مطلب هم لابا فول زده. البته ببینم اشل دراغ داره حریف، بازم مچه پول آباس بنازدم آرشیر تیر، البته نه سه اسپل نیست، تیر و اسنوباله، تیر واسه آرشیر، اسنوبال واسه یه گوبلین گنگاره. مچه برابر بیشتر متمر به لابا بنازدم. لابر عجله میکنند چرا عجله میکنند؟ آفر اسپل یک برابر به نظرم درست نیست، لوا پلی رو کنترل بازی نمی کنم، عجله می کنم. حریف اسپلو کشید بیرون، فکر کنم آرچر تکامل هم داشته باشه. بله اسپلو عالی کشید بیرون، مشخصه اینجوری که اسپلو کشید بیرون مشخص آرچراش تکامله. چه بومبر خوبی انداخت این بومبر، دوتا بومبش خواهد خورد. این حمله لاوا دفاع بشه لاوا پلیر خواهد باخت، فقط کافی که این حمله دفاع بشه. علی فایبال هم داره مساوی، مشو مساویست جفتشو میتونم بزنم 50-50 به نظرم. اون فایبالشو من دقت نکرده بودم، چون فایبال داره مچو مساویست داره، نامردیش بگیم بشه دو لاواش. به نظرم هم لاوا میتونه بزنم مرتار. رنک 2 و 5 معاملات منوز بازی نمی کنه. بریم رنک 2 گلوبال رو ببینیم، این اگه بیاد 39 وین، جورج اگه ببره بیاد 39 وین، معاملات واسه رنک 1 باید 5 رو باطل بزنه. لایت حریف باید بهش بندازشون، دارم بازی میکنن همه دیگه، چطور به این فقط نمیدازی؟ حریف باید بندازه ولی خب نمیزنه دیگه. لایت میگم قبلا هم شده، میتونست بزنه ولی نزد، چرا نمیدونم، پیدا کنه پرتغال فروش چراشو نمیدونم.
لایت دیگه بچه، واسه ما جذابه، فکر کنم واسه لایتتون جذاب نیست، احساس من اینه. این مچاپ مانکو خیلی حریف کمک نمی کنه توی این مچاپ، ولی اون آرژی مورتا رو خوب دفاع میکنه. مانکو مکش نمی کنه، آرژی مورتا رو خوب دفاع میکنه. فکر کنم مچاپ آرژی بچه، تا جایی که من میدونم مچاپ آرژی است. هری فایبالش رو زده، اینم چون میدونه هری فایبال زده پر میکنه، اسمش مشکلت برای همه شو پر کرد چون هری فایبالش رو زده. الان فایبال اومده، خب دیگه دفاع هم انجام شد. او هری فاس اسکل دراگی چی نداره؟ هم سه اسکلت داره، هم الکترو اسپریت. معمولا تو اون دک فونیکس میارن به جای سه اسکلت، اوز میخوام به جای بومبر فونیکس میارن، نشون اومده بومبر آورده، هوایزن صفره. مرسی به این فایبال، ولی خون نکش آرژی رفت. عجب بومبری، با آرژی عواز رو پرد کرد، با بومبر دمج اصلی رو داد. عجب والاس پلگیره، جورز هم پلگیره، عجیب بچه جفتشون پلگیرن. لعنتی خوب بازی میکنن جفتشون. الان آرژی میاد باشه دفاع مرتا. مرسی به فایبا ریسیت شده یا نه؟ چقدر والاس پلگیره، تو حملش آرژی رو میندازه و جورج کم میاره، تموم شو کار، جورج خواهد باخ. چقدر والاس پلگیره، عجب والاس پلگیره بچه، خیلی خفنه. آرژی رو واسه دفاع مورتار نمیره، آرژی رو تو حمله که جورج میره. ابلیتی مانک، عجب ابلیتی خفنه. فایبر رو لاک تموم، خفم بازی کرد بچه والاس. واقعا من باید اعتراف بکنم والاس تا به الان بهترین گیم پلی رو والاس داشته. این بتل والاس نظر منو خیلی جلب کرد، نه که سه فقط رو کرون دعوا دارن، 172 179 187. خب لایت هم که دی بتل میزنه. این مسلاف کی اینقدر چرا بتل میزنه، چرا هضم نمیشه مسلاف؟ اسمش هم چون نه که عجیبه تو ذهنم مونده، میگم چرا هز نمیشه. شم مورتار زیاده میبینی، مجیک آرچر هم زیاده، احتمالا نرف جفتشون بالاست. من گوشی و بچه بزنم شارژ دیگه، بهش خودتون تو شرایط سخت دارم ریاکت میگیرم، انشالله که لذت بچه ببینه، خود من دارم کیف میکنم. اسکواد بارسه شده آجی، بازی اسکواد بارسه شده، خیلی خوش اومدین به بطل اسکواد بارسه رو امروز. چه مجید که بدی این مچاب، مچاب مساویه، شوهری فایبال داره، مورتارا چون فایبال داره میتونه راحت جمع بکنه مجیکار چلو. با چنگ و دندون داره دفاع میکنه، اون کینگ تاورش هم اکتیبه کمکش میکنه. اون استیف داره بچه سخت دفاع میکنه، موجود هم عقبه. تسلا رو از بالا میره که مورتا رو هم بزنه، همینطورم شد، تسلا داره مورتا رو میزنه. خب این کنانکارت اینجا بمیره بسوده، بسوده مثل لاوه، این کنانکارت خودش بیلدینگ به حساب میاد. آه مانه، مانه دو شاد به تا بزن، بازی و عقبه، مثل آف بازی و عقبه.
تموم هست شروع مثل لا بچه بازی و باخ بازی و باگذار میکنم مثل لا و استیف کلان هم 5 دقیقه مونده. نیکوکو فلان اول سر چی؟ سر کرون. او جورج و والاش دوباره بچه و بطل زدن، احتمال خیلی زیاد بطل آخرشون خواهد بود، مگه اینکه دیگه الان 3 دقیقه تموم بشه دوباره بخوام بطل بزنن. بطل قبلی که خودمونیم، خدای جورزه با والاس چه سر و گردن بالاتر بود، این بار جورز دکشو عوض کرده، فکر کنم زد شده جورز، به این میگن اسنایپ، جورز کاملا زد شده فکر کنم. لاوا میومد که فول زد بود، ولی خب پک اومده. این آرژی فکر کنم یکی یا دوتا بزنه، دوتا میزنی؟ واو شقبی آرژی خیلی خوبه بچه آرژی، واقعا قویه، پکاشون نباید میرفت جورج. به این میگن اسنای بچه، چون جورج اصلا پکاپلگیر نیست، جورج فقط چیز میزنه، مورتار میزنه، تمام شد. شیر اسنایپ خوبی هم کرد جورج برنده شو دیگه. دیدم فکر نکنم داشته باشه بچه، چون جورج میگیره دیگه، اون تو دفاع میره، فیش من داره، گارد داره. عشقایی میکنم بچه، عرصم اومد، خیلی عشق میخوام. خب این بطل رو پس والاس پیروز میشه، نه دیگه جورج اسنایپش کرد، 39 میشه جورج 39 میشه، بقیه هم این رنگ 5 بنده خود رو داره بازی میکنم. کنه 3 دقیقه هم مونده، استیف دوره رفته بطل، استیف خورده به کی؟ بابا دوباره نخوردم به هم دوباره اینو خوردم به هم. مستر لاف مگه چیز نمیزد؟ لاو مگه نمیزد؟ او مستر لاف زد استیف رو چیده، البته نه این استیف چیز داره، تسلا داره بچه رو. استیف تسلا داره، خیلی فرقی نمیکنه. نزد نشیده بنده خدا، شیف تسلا داره دیگه، دفاع میکنم. اینجا باید شو یه دونه رو باید بخوره نیدو بزنه، یه دمه جو باید متحمل بشه نیدو بزنه شیف. بله بریم اون جورز رو ببینیم کامبک شده والاس یا جورز برده. جفت تاور رو گرفته جورز والاس یه تاور هم نزده، ولی جورز جفت تاور رو گرفته. جورز هم که یک زده، یعنی با اسنایپ رنک یک زده، میبینی همینقدر نامردی با اسنایپ زد آرژی و چی رنک یک زده، به این میگن اسنایپ، به این میگن نامردی. تاوشت مگه اینکه نیکوکو و والاس بتل بزنن، جورز دیگه بتل نمیزنه. اگه جورز رو بتل کلیک نکنه، او دوباره جورز و نیکوکو خوردن به هم. خب جنگ سر رنگ یکه، این بچه بطل آخر بطنگ کننده هست، جنگ سر رنگ یکه، جفتشون وینشون شبیه به همه، هر کس بتونه این بطل رو وین بگیره برنده هست، جفتشون وینشون شبیه به همه. جورز خوشش اومده و کلن داره آرژی میزنه، گویا اوز میخوام داره پکا میزنه. مسی فونیکس گفتشون اینجا وید زدم، فونیکس از جاش بلند میشه، نه بمب بالون تخم فونیکس رو میندازه، نمیدونست دارم. عجب والکری، عجب والکری رفت نیکوکو. نیکوکو چنده که میبینی، جاینت میزنه، لاوا میزنه، خوبی چنده که بودنی نمیبینی. اگه نیکوکو اینجا جاینت میزد، راحت جورز میگرفت، چون پکا بود دیگه. ولی نیکوکو بطل قبلی رو دید، لاوا اومد، این رنک یکا اینجوری هم با هر دکی استادن، هر دکی رو لازم بدونن میکشن بیرون، طرف لاوا اومده، اینی که داشت جاینت میزد لاوا اومده، اینفنو دراگون اومده. جورز میگه زده من این رنک یکا، جورز از اصده فیشر من اومده، معلومه زده دیگه، زد چیده.
یکم خطری شد اینجا عزیزا، یکم اونجا خطری شد بچه، اینجا بچه خطری شد، یک چیز نداره، یه دونه بود تو آبرش رفت آجی، نه تونست ریپا بکنه، نه جورز داره کامبک میزنه، تو آبر نیکوکو رفت، جورز بچه داره کامبک میزنه. به این آسون ها نمیخواد رنگ یکو بده به نیکوکو، معملات هم که دیگه دیدین دیگه بچه بطل نشه، اما تو که دیدی معاملات بطلی نشد. یه فونیکس رو هوایی زن، یه فونیکس رو بدبخ، چه باید خوبی زد دو چیز، عجب باید خوبی زد دو بالون. جورس، جورس رو استادانه بازی میکنه بچه، کاری نداریم، جورس خیلی داره خوب بازی میکنه. حریف اگه تومستون داشت بهتر میشه، اون گوبلین کیجز رو کمکش نمیکنن. بچه من و شما آسون میبینیم، خودشون دلشون سیر و سرکه هست، دلشون استرس دارن. آخه این بالون، این بالون، وای تموم شده کار، وای بالون نزد، بالون نزد اونجا، پکا چسبیده، پکا فیشرمن یه زب، پکا فیشرمن یه زب، فیشرمن کی رنگ یکو سب خواهد کرد، کی رنگ یکو سب خواهد کرد عزیزا، مشخص نیست، هیچی مشخص نیست. رم رو در اینجا زب تکامل، یه دونه وید پشت تا بیر، وید پشت کینگ تا بیر، وید پشت کینگ تاپر، وای من فیشرمن، وای رنک یک و سر یه فیشرمن، سر یک دونه فیشرمن نیکوکو رنک یک و ثبت میکنه، بازی همینقدر شانسیست، کلش رویال همینقدر که شما شده میکنه شانسیست. نیکوکو رنک یک نداشت ولی رنک یک و با یه فیشرمنی که انداخت در واقع تونست ثبت بکنه، همینقدر که لشال شانسیست، همینقدر که شما شده میکنه. من ملایت مفلس هم بازی نکرده که بچه، آنلاین یا آف شده کلن، آنلاین هم اصلا چرا بازی نکرده عزیزم؟ بابا این خیلی پلیر بالا پایینش زیاد هم به اینا میخورد بابا جا. این آخرین بطل این تورنومنت، خیلی بامزه بود بچه، خیلی بامزه بود، سر فیشرمن که البته اگر جورز عجله کرد، جورز اگر که وویدش رو بالون عریف میزد، اگر که جورز وید رو بالون عریف میزد، بزنید نقب نگاه بکنه، فکر کنم دفاع میشد و البته اون میتونست وید شاکل بکنه. نماش جورز ریش کرد دیگه، من خود بچانسی هم آورد دیگه، بچانسی هم آورد، من خواستر پنجه هاتونم 30 تا 33 تا رنکی یکو از دست دارم. خوشا بالا نیکوکو، این مثل همون همچین مهم هم نیست بچه، همچین الان این بطل هم مهم نیست، ما بریم بالا بزر ببینیم مصابی تا براشون، یه بالون مگا مینیون، بالون بدون دمج دفاع شد، البته بمبش که دمج میزنه، چون لاوای بعدی سمت راست لاوا رفت. این مچاپ، مچاپ مساوی کمی به سود لاوا است، این مچاپ که من میبینم مساوی میشه گفت، یه دیر یه تیر، آها نه اون بالون تاور نمیگیره، اون ماینر تاور نمیگیره، ماینر بعدی یه تیر رو تاور بزن، چون شانسی نداره سمت راست رفت لاوا بگیره. همین بچه اینم ریاکت ثانی آخر به گلوبال تورنمنت، محمد لایت عزیز ما هم که خب ما رو شرمنده کرد و ما انتظار بیشتر از ایشون داشتیم، چرا بطل نمیشه، نه اللو علم، این اگه میخواست بازی بکنه همه اینا رو میخورد،
همهشونو میخورد. معاملات اگر میخواست رنگ یک بزنه که نمیدونم چرا نمیخواد، همه این رو میخورد. اگر کسی نمیخواد رنگ یک بزنه کلا بازی نمیکنه. اینکه 35 می میزنی بقیهشو نمیزنی داستان چیه نمیدونم، داستان اینو بچه نمیدونم. و جور زنگ چند داشت؟ جور زنگ یک داشت. خب خوبه، جور زنگ یک داشت، نیکوکو نداشت. نیکوکو رنگ یکو ارزان خودشه. خب بازم خوبه، رنگ یک داشت جورز دیگه، خیلی افسوسی نیست. ما یه بتل میخواستیم تا زیر 1000 ثبت بکنیم و متاسفانه نتونستیم دیگه، متاسفانه ما نتونستیم. برشو نمادم زیباتر میشد، شاید هم مثلا بعدش یه بتل دیگه میزدم رنگ خفنتری هم ثبت میکردیم. برشون سی آوردیم دیگه، برشو فول زد خورده به رنگ چند زده این 557 557 داشته. همین لایک و کامنتوش ها فراموش نشه. باید بخوام به شما رمز بدم، بنویسین توی کامنت ها. من مثل همیشه مثلا یکی دو وین رنگ رو از دست دادم. توی کامنت ها بنویسین مثل همیشه، این بارم عزیزان من مثل همیشه من رنگ رو از دست دادم. توی کامنت ها بنویسین مثل همیشه یا همون همیشگی که شده کم تسکین پیدا بکنه دردش. خیلی رو دست شرایط هم کم سخت بود ولی ریاکت رو همه جوره زدیم. از معاملات هم دلخورم، باید بتل میزدن دیگه، آفلاین شو بکنم داشت لایوشون رو میدید. در هر صورت دوستتون دارم، زیاد منتظر کامنتاتون هستم. لایک و کامنت هاشتون هم بذارید ممنون میشم. تا ویدیو بعدی خدا نگهدارتون باشه.